سلام، من مرضیه هستم و اینجا کانال خیاط شوه. به خیاط شو خیلی خوش اومدین. اگر که لباس آستین کیمونو میدوزین و در قسمت زیر دست پارچه زیادی جمع میشه یا به اصطلاح لقه زیادی دارین، برای از بین بردن این مشکل 2 روش داره که من توی این ویدیو میخوام هر 2 روش رو بهتون آموزش بدم. پس تا انتهای این آموزش همراه من باشید. توی روش اول کاری که میکنیم اینه که اول مقدار سرشانه رو روی این خط سرشانه و آستین پیدا میکنیم و بعد وسط این هلال زیر دست رو هم پیدا میکنیم و این 2 نقطه رو به هم دیگه وصل میکنیم. خب بعد از اینکه این خط رو وصل کردیم به سمت آستین 3 سانتی متر جدا میکنیم. 3 الی 5 سانتی متر. این مقدار بستگی داره به هلال زیر دست. هر چقدر که هلال زیر دست بیشتر باشه، همونطور که توی آموزش رسم الگوی کیمونو این نکته رو گفتم، هر چقدر که هلال زیر دست بیشتر باشه جمع شدگی پارچه زیر دست بیشتره. پس شما مقدار بیشتری باید لقی بگیرین. پس هر چقدر این هلال بیشتر بود ما به عدد 5 نزدیکتر میشیم و هر چقدر این هلال کمتر بود به عدد 3 نزدیک میشیم. بین 3 تا 5 سانتی متر به سمت آستین جدا میکنیم و مجدد به قسمت بالا یک خط میکشیم و حالا این خط رو من برش میزنم. خب خط رو برش زدم ولی از قسمت سرشانه نباید جدا بشه. حالا میام این 2 زل رو روی همدیگه قرار میدم و در واقع با این کار دارم از قسمت زیر دست یک لقی میگیرم. خب اتفاقی که الان میفته اینه که در حالت اولیه قبل از اینکه این لقی رو من بگیرم این سرشانه بود. سرشانه و آستین با همدیگه در یک مسیر و امتداد بودن، اما این لقی که گرفتم باعث شد که آستین به سمت پایین کشیده بشه و از حجم اون مقدار پارچه‌ای که زیر دست جمع میشه و در واقع حالت لقی داره کمتر بشه. خب ما این کار رو هم برای قسمت الگوی جلوی کیمونو و هم قسمت پشت کیمونو انجام میدیم و برای هر 2 قسمت این لقی رو میگیریم. شما وقتی که این الگوی کیمونو رو لقیش رو گرفتین و با اون یک لباس کیمونو دوختین، متوجه تفاوت تنخور این الگوی کیمونو با الگوهای کیمونویی که لقی رو توی اونها نمیگرفتیم میشید و متوجه میشین که چقدر اون حجم فضایی که زیر دست جمع میشد کمتره و ایستایی زیباتری داره. اگر از این روش اول خوشتون اومد همین الان لایک کنید تا بریم سراغ روش دوم. خب توی روش دوم کاری که میکنیم اینه که مجدد میایم قسمت وسط این هلال زیر دست رو پیدا میکنیم و این بار وصل میکنیم به گوشه گردن. این خط رو مقدارش رو هر چقدر که بود نصفش رو پیدا میکنیم و به طرفین به اندازه 0.5 سانتی متر علامت میزنیم. 0.5 تا 1 سانتی متر به اندازه 0.5 تا 1 سانتی متر از سمت چپ وسط، 0.5 تا 1 سانتی متر هم از سمت راست و بعد به صورت هلال از ابتدا به این خط وصل میکنیم به این نقطه و بعد هم به انتها. به صورت هلال این نقاط رو به هم دیگه وصل میکنیم. خب این قسمت وسط قسمت دورریزه که باید حذف بشه که به 2 صورت میتونیم این کار رو انجام بدیم. اگه میخوایم روی الگوی کیمونومون برش داشته باشیم و آستین رو جدا برش بزنیم، تنه رو هم جدا برش بزنیم، برشمون رو از همین خطوطی که پررنگ میکنم انجام میدیم و این قسمت وسط دیگه دور ریز میشه. اما اگر نمیخوایم هیچ برشی روی الگوی کیمونومون داشته باشیم، کافیه که فقط این خطوط رو، خط بالا رو روی خط پایینی بزنیم و به صورت یک پنس این فضا رو روی الگومون ببندیم. خب وقتی فضا رو بستیم، حالا قسمت گوشه گردن و قسمت زیر دست رو باید اصلاحشون کنیم و مجدد آرایششون بدیم.
خب اینم از الگوی ما که با یک تغییر کوچیک مشکل جمع شدگی زیر دستش اصلاح شد. اما باید توجه کنیم که این روش دوم رو فقط روی قسمت جلوی الگومون انجام میدیم و دیگه به قسمت پشت کاری نداریم و توش تغییر ایجاد نمی کنیم. اما اگر خواستیم از روش اول استفاده کنیم، هم برای قسمت جلو و هم برای قسمت پشت باید تغییرات لازمش رو بدیم. این تغییرات رو ما باید بعد از رسم الگوی کیمونومون ایجاد بکنیم. حالا اگر شما خواستید که رسم الگوی کیمونو رو هم یاد بگیرین، این دوتا آموزشی رو که بالا گذاشتم رو بهتون توصیه میکنم که حتما ببینید.